یک آیتمی که باید در درس بیان معماری در نظر می‌گرفتیم ترکیب احجام بود و عواملی که میتونست یک کانسپت خوبی رو به ما ارائه بده خیلی متفاوت بودن. یکی از اونها این بود که دو تا حجم که با هم دیگه میخوان تلفیق بشن در کدوم قسمت این اتصال و این الحاق اتفاق بیفته و اینکه چه عواملی میتونه در ترکیب احجام و داشتن یک کانسپت خوب به ما کمک بکنه که من سعی میکنم روی یکی از کارهای موارد رو به شما توضیح بدم. این کار رو که شما میبینین یک کاری هست که تقریباً ترکیب احجامش به صورت خوب انجام شده، مواردی که لحاظ شده توش نحوه تلفیق احجام با هم دیگه هست. بچه‌ها ما وقتی که میخوایم دو تا حجم رو با هم دیگه تلفیق بکنیم باید در نظر بگیریم که تناسبات رو رعایت بکنیم. اگر میخواد این حجم با این حجم تلفیق بشه بیایم تقسیم بندی های این مکعبی که میخواد این حجم باش تلفیق بشه رو بکشیم و ببینیم که آیا در قسمت 1/3 این تلفیق اتفاق میفته. از این قسمت الان ما میبینیم که هم از قسمت 1/3 عرض این کار اتفاق افتاده، هم از قسمت 1/3 طول و این که حجمی که اینجا الحاق شده از نظر بصری و از نظر اینکه حجم پایینی هم از نظر بصری خطوطش در امتداد این هستن. این دومین نکته قوت این حجم هست که وقتی شما این رو دارید نگاه میکنید اتفاقی که از نظر حجم اینجا افتاده در قسمت بالایی کانسپت ما هم دیده میشه. خب پس به این توجه بکنید که یک آیتمی که کار شما رو قوی میکنه ارتباط بصری احجام با هم دیگه هست و اینکه خطوطی که اینجا شما میبینید از نظر بصری در جای دیگه حجم و کانسپت شما هم تکرار بشه و این امتداد بصری چه از نظر دید چه از نظر کانسپتی که ایجاد میشه اتفاق افتاده باشه. این خیلی مهمه، نکات قوت کار شما هست. تمی که مثلا تو این کار خیلی قشنگ در نظر گرفته شده فضاهای پر و خالی شد. علاوه بر این که ما این فرو رفتگی رو توی حجم دیدیم بچه‌ها، توی سطح هم دیدیم و این نکته قوت این کار هست که شما این قسمت از حجم که خالی میشه و شما این رو توی کانسپت میبینید یک قسمتی هم از سطح خالی شده و بعد شما از یک عنصر طبیعی مثل آب کمک میگیرید که بتونه این رفلکس و این بازتابی که این حجم میتونه از نظر بازی با عناصر طبیعی مثل آب داشته باشه رو ایجاد بکنه. بعد نگاه کنید اگر ما بخوایم یک ورودی برای حجم تعریف بکنیم یک حالت دعوت کنندگی به فضا ایجاد میکنیم. فضاهایی که حالت دعوت کنندگی دارن شما میبینید که از حجم به سمت داخل کار گذاشته میشه و بعد نکته بعدی که میتونیم برای این ماکت مثلا در نظر بگیریم ببینید بچه‌ها این قسمت از حجم که اومده جلو در قسمت کانسپت پایین ما یک فرو رفتگی درش ایجاد کردیم و بعد عناصری که به عنوان نقطه یا ستون اینجا کار گذاشته شده به عنوان حجم از کانسپت بنا کم شده. این خیلی نکته قوتیه برای این طرح، یک ایده طراح رو نشون میده. فضایی که توی کانسپت به صورت خط دیده میشه، نگاه کنید اینها الان برای شما تو کانسپت خط رو ایجاد کرده، توی کانسپت شما میاد حجم رو در محلی که این خطوط ایجاد شدن به وجود میاره، مثلا از حجم کم میکنه و این نکته قوت بعدی این کانسپت بود. و
در نهایت میتونیم بگیم تکرار این قسمت از حجم که نگاه کنید یک حالت فرو رفتگی اینجا ایجاد کرده در قسمت پشت کانسپت، باعث میشه که از نظر بصری یک حالت تلفیقی بین نمای پشت و نمای روبروی مثلا حجم ایجاد بکنه. در نهایت کار خوبی بود. من تشکر میکنم خانم مهندس برای درس بیان معماری. موفق بود این حجم و حجم بعدی که میخوایم با هم دیگه کار بکنیم. بعداً بچه‌ها دوست دارم این تصویر این رو به صورت زاویه چرخش داشته باشیم. بچه‌ها هم که دارن فیلم رو نگاه میکنن بتونن از قسمت‌های مختلف این کانسپت شما رو ببینن. بچه‌ها یک آیتم دیگه‌ای که توش لحاظ شده بود استفاده از سطوح شیشه‌ای بود که این سطوح شیشه‌ای خیلی قشنگ با این صفحاتی که حالا میتونه تو اجرا بتون باشه، بتون سفید باشه، خوب تلفیق شده بود و یک حالت مینیمال و خوبی رو ایجاد کرده بود برای این کار. برای درس بیان معماری 2 و 3 به نظر من کار خوبی هست. دومین ماکتی که میخوام روش توضیح بدم بچه‌ها در تلفیق احجام با هم دیگه گفتم یا حجم‌ها اینجوری به صورت صلب با هم دیگه ترکیب میشن، یعنی ما میایم مثلا اینجا یه دونه مکعب میاریم و با این مکعب مستطیل این رو اینجوری تلفیق میکنیم. مکعب پایینی مثلا میاد در یک جهت دیگه‌ای با این میچرخه و تلفیق میشه. درسته؟ اینها همه ترکیب احجام هستن که شما یک حجمی دارید، این حجم اولیتون به این صورت هست، حجم دومی میاد میچرخه، ولی چرخشش باید در جایی باشه که قشنگ اون عواملی که سر کلاس گفتیم که خطوط تقسیم بندی های حجمتون رو رعایت بکنید، یک نسبت خاصی این ترکیب اتفاق بیفته و بعد حجم پایین چرخیده. این یک نوع ترکیب احجام هست. این هم یه نوع بچه‌ها. بعضی وقتا ما ترکیب احجاممون رو با فضای خالی ایجاد میکنیم، یعنی این فضای خالی که اینجا ایجاد شده خودش باعث یک ترکیب قوی بین دوتا حجم شده. شما میبینید الان ترکیب این دوتا حجم با هم دیگه با توجه به این که مثلا اگر در پلان یه سری خطوط هم اینجوری ترسیم میشد، یعنی علاوه بر این که ما توی حجم این سطح و این دید بستری رو داشتیم میومد و توی پلان هم این خط میومد و امتدادش اینجا بود. ببینید بچه‌ها در ترکیب احجام شما فقط نباید به حجم فکر بکنید، اون زمینه‌ای که این حجم روش میشینه هم خودش یه شخصیت داره. حیات مدرسه همونقدر برای ما حائز اهمیت هست که حجم مدرسه بر ما اهمیت داره. حجم خونه اینقدر برای ما حائز اهمیت هست که فضای بازی بچه‌ها. پس خطوطی که شما به عنوان حجم دارین تشکیلش میدین باید روی سطح هم شما یک رد پای ازش داشته باشین. نگاه کن این خط می اومد اینجا، ولی اگر روی سطح هم ادامه پیدا میکرد و بعد از اینجا می اومد دوباره امتداد این یکی حجم بود. ببین چقدر قشنگ میتونست ماکت تو رو بیشتر به هم دیگه متصل بکنه. اصلا اینجا فقط یه دونه کفسازی باشه بچه‌ها، هیچ چیزی اینجا نباشه، فقط یک متریال متفاوت از این سطح یا از این بستر بزرگتری باشه که حجم روش نشسته. خب ببینید همین دوتا خط ساده انگار اومد این مکعبی که اینجا بود با این حجم ها به هم متصلشون کرد. پس اینو میخوام بگم در ترکیب احجام با هم دیگه فقط به حجم یا توده فضایی فکر نکنید. فضاهای خالی یا فضاهای منفی که بین این احجام هم شکل میگیره حائز اهمیت هستن. این کار هم به خاطر اینکه خیلی قشنگ سطوح شیشه‌ای رو با سطوح توپر یا حجم تلفیق کرده بود. کار قوی هست. این
مکعبی که به صورت صلب اینجا کار گذاشته شد و این یکی مکعبی که از این قسمت کار گذاشته شده بودن قشنگ کرده بود کار رو. ولی خودتون الان نگاه بکنید، اگر این سطح یک دست این مکعب یه ذره بالاتر بود، درسته؟ همین اختلاف سطحی که بین اینها ایجاد میشه و با توجه به اینکه اینجا شما اینو لحاظ کردید، این ببین چقدر اینو قوی کرده، همین که توی حجم شما یک نورگیری از سقف داشته باشید و اونجا چه اتفاقات خاصی میتونه از نظر مثلا ورود نور به داخل هوا یا تهویه طبیعی که این فضا میتونه داشته باشه روش تاثیر داشته باشه. پس این کارم خوبه از نظر تلفیق سطوح شیشه‌ای با سطوح توپر، از نظر ایجاد فضای خالی برای اتصال دو تا حجم‌ها کار قوی بود.